که تو مجموعه و تیم خدمتی ایشون هم خدمت کوچیکی داشته باشم. من میخوام خانم میاس رو دعوت کنم جلو ایشون تشویق کنید با دستاتون. Vill du välsigna vår grupp på svenska? Så jag kommer att översätta lite grann på persiska. Så vi blir så glada. Jag sa dem att du är så stark när de väntar på dig. Vad du vill. Okej, vad du vill. Jag är så glad att få vara här. من خیلی خوشحالم که بین شما هستم. Det är så roligt att se er. چه جالبه که شما رو میبینم. Det är så roligt att höra er. و ازتون میشنوم. Det är så roligt att se att ni samlas här i Sankta Clara. و چقدر جالبه که شما تو کلیسای کلارا جمع میشین. Det är så roligt att se Asita här. خیلی خوشحالم که منم اینجا میبینه. Jag tänkte när jag såg filmen här. من یه فیلم داشتم نگاه میکردم به این داشتم فکر میکردم که påsken är min absoluta favorithögtid. برای من عید قیام بهترین روز و ایامی که میتونم داشته حرف بزنم. Det är ett kosmiskt drama. یه داستان دراماتیکه، یه اتفاق تراژدی میتونیم به فارسی خودم بگیم. زیاد به نظر عجیب میاد، دردناک میاد. Där precis allting ställs på sin spets. ursäkta? Där allting ställs på sin spets. دقیقا. و این چیزی که انگار اتفاقی که روی یه موضوع بخصوصی فوکوس داره و داره این اتفاق میافته، منظورشون فکر کنم عیسی مسیح باشه. Guds rike. و درباره ملکوت مسیح، ملکوت خداست. Och världens rike. و همینطور دنیایی که ما داریم درش زندگی میکنیم ställs helt emot varandra. یه جوریه که انگار مخالف همدیگه جاسازی شده، روبروی هم قرار میگیره. I söndags var det palmsöndag. توی یک شنبه گذشته ما یک شنبه نخل رو داشتیم که جشن گرفتن مردم ورود عیسی مسیح به اورشلیم رو. Då red Jesus in i Jerusalem på en åsna. میبینیم که توی اون یک شنبه عیسی مسیح با یک کره الاغ سوارش میشه و وارد شهر اورشلیم میشه. I Israel så red en kung in på en åsna. و اسرائیل که مردم اسرائیل یه پادشاه رو میبینن که سوار یک کره الاغ شده. När han ville komma med fred. کسی که داره با صلح و سلامتی و آشتی تو قلبش داره به جمع آدم‌ها وارد میشه. Och folket kände igen att Jesus kom med var en kung. و مردم اینو میدونن که عیسی مسیح که داره میاد بینشون اون یه پادشاهه. Men de trodde att han kom med fred bara till dem. خیلی هم شاید به این فکر کردن و باور داشتن که اون برای صلح، برای ایمانی که ما تو قلب بهش داریم داره برای ما میاد. De trodde att han skulle slå ner romarna. اونا فکر میکردن خب دیگه پادشاه ما اومد، حالا دیگه رومی ها رو تنبیه میکنه و از دست اسارت اونا آزاد میشه. Men han gjorde någonting helt annat. ولی عیسی مسیح اون فکر اونا رو انجام نداد و یک کار دیگه ای رو انجام داد. Han kom med fred, inte med svärd. اون با صلح و سلامتی وارد اسرائیل شد و در واقع نه با شمشیر. Och när människorna förstod det. و اگر مردمان امروز بتونن اینو خوب درک کنن، Då vände de Jesus ryggen. میان کنار عیسی و مسیح رو دنبال میکنن. Imorgon är det skärtorsdag. فردا عزیزان خرطوشتاگه که یعنی روزی که عیسی مسیح دستگیر میشه، شکنجه میشه و به زندان میفته. Det var då som Jesus instiftade nattvarden. این همون شبیه که عیسی مسیح تأسیس کرد شام، آیین شام خداوند رو برای آخرین بار شام خصوصی رو برگزار کرد. Men i den text som vi läser just i år på skärtorsdagen.
وقتی متن‌های کتاب مقدس رو در رابطه با همین روز به خصوص یعنی پنجشنبه فردا میخونیم så pratar skärtorsdagstexten om hur Jesus tvättade lärjungarnas fötter. میبینیم که عیسی مسیح توی این شام خصوصی آخرین شامی که با شاگردانشه وقتش رو میذاره که پاهای شاگرداش رو بشوره. Och det hör ihop med nattvarden. و اونا با هم دیگه بودن توی این شام آخر. För det Jesus gjorde då när han tvättade lärjungarnas fötter. و وقتی عیسی مسیح داشت پاهای شاگردان رو میشست Det var det lägsta någon kunde göra. این پایین ترین حد فروتنی بود، خدمتی بود که مسیح میتونست به شاگردانش بکنه. Det var bara slavar som tvättade gästernas fötter. فقط نوکر کلفتا موقعها این کار رو میکردن توی یه خونه، نه یه شخصی مثل عیسی. Och Jesus tvättade fötterna på Judas. ولی اون پاهای حتی یهودی ها رو شست. Fast han visste att Judas skulle förråda honom. هرچند که میدونست یهودا اسخریوطی میخواد به اون خیانت کنه. Han tvättade fötterna på Petrus. پاهای پتروس رو هم حتی شست. Fast han visste att Petrus skulle förneka honom. شاید هم میدونست که چند لحظه دیگه پتروس میخواد کاملا این کارش کنه. Han tvättade fötterna på alla lärjungar som han visste skulle springa sin väg i rädsla när han dog. کاری که عیسی مسیح توی اون شب انجام داد اینطور بود که نه فقط پای یهودا اسخریوطی که بهش خیانت کرده شست، نه فقط پای پتروس که اون رو انکار میکرد شست، بلکه بقیه شاگردان که اون تنها گذاشتن رو هم پاهاشون رو شست. Jesus gjorde ingen skillnad. هیچ فرقی برای عیسی مسیح وجود نداشت تو قلبش. Han valde inte bara ut dem som tyckte om honom. اینجا نبود که یکی رو بیشتر دوست داشته باشه یکی کمتر دوست داشته باشه. Han tvättade fötterna på alla. پاهای همه رو شست. Och i nattvarden bryter han brödet och ger vinet. توی شام خداوند ما نان رو میشکنیم و پیاله آب رو با هم تقسیم میکنیم. Hans kropp och hans blod. این نشانه بدن عیسی مسیح عزیزان و خون عیسی مسیح که برای ما ریخته شد. Till var och en av oss. برای تک تک ما. Och Jesus kallar oss. و خداوند امروز عزیزان ما رو میخونه. Att vara så mot varandra. که نسبت به هم همینطوری باشیم. Som han var och är mot oss. چون که اون اینجوری بود با ما و ما باید از اون الگو بگیریم. Han gav sitt liv. اون زندگی خودش رو برای ما داد. För att vi skulle få leva. برای اینکه ما بتونیم اون رو دنبال کنیم. På korset tog han all smärta. و بتونیم با اون زندگی کنیم و بر همه رنج و دردامون که از تو زندگی برامون پیش میاد ممکنه. Allt mörker. و هر تاریکی که میتونه به ما اذیت بکنه. All synd. هر گناهی که میتونه ما رو از ما در بیاره اسیرمون کنه. Och all död. و هر نوع مدل مرگی که میتونه بر ما پیروز بشه. För vår skull. ما به خاطر ما عیسی مسیح تمام این سختی‌ها رو کرد تا ما بتونیم بر همه اینا پیروز بشیم. För att på påskdagen uppstå. و روز یکشنبه، روز عید قیام، روز بلند شدن مسیح از مرده‌ها. I total seger över ondska och död. و این نتیجه کار عیسی مسیح که بر مرگ، بر گناه و بر تاریکی اعمال شریر و شیطان پیروز شد. Så vänner, دوستای خوبم، låt oss följa Jesus. بهتون میخوام بگم اجازه بدید با هم عیسی رو دنبال کنیم. Han som har gett sitt liv för oss. کسی که زندگیشو برای شما داد و برای ما داد. Och tjäna varandra. و همدیگه رو بشناسیم و خدمت کنیم. Som han har tjänat oss. همون کاری که اون برای ما کرد. Har du fått förberett? Det var en helt predikan eller hur? Det var underbart. Tusen tack, vilket underbart synpunkt. Jesus seger på synd, mörkret, död. Halleluja. Vi ska vara glada, eller hur? Halleluja. خدا رو شکر عزیزم. Tusen tack Mia.
glad påsk. Så, خدا رو شکر عزیزان. چه ما هرگز هماهنگ نکردیم که برادر چیا میخواد بگه، خانم یا میخواد چیا بگه راستش، ولی چقدر زیبا خداوند کار میکنه. همتون نمیتونم ببینم چقدر زیبا خداوند کار میکنه و هدایت میکنه که چطوری مسیر گفتگوها پیش بره و کلامی که خداوند تو قلبش هست رو با ما در میان میذاره. خواهرم در مورد اشاره کرد، میسترا اشاره کرد به پوستی که توی یک شنبه داریم. توی پوست همه ما چی میبینیم؟ صلیب خیلی علامت قویه. اولین چیزی که به چشم همه ما میخوره توی پوست صلیب عیسی مسیحه. درست میگم؟ هممون که مسیحی میشیم اولین چیزی که سعی کنیم داشته باشیم یه صلیبه. من که این کار کردم، شما نمیدونم، میریم یه صلیب برای خودمون تعیین کنیم. صلیب خیلی علامت قویه و خیلی علامت مشهوریه. میخوام اینو بگم به شما. خواهرم و همطور برادرم اشاره کرد به مرگ مسیح. گفت هر دوتاشون به طور عجیب و غریب اینا همدیگه رو ندیدن ولی یک کلام گفتن و خدام اینو تو قلب من گذاشت که با شما در میان بذارم. شاید شما برید بهش فکر کنید و برید با دیگران در میان بذارید. این چیزی که خدا تو قلبم میذاره اینه که به صلیب مسیح نگاه کنید تو روز یکشنبه یا توی خونتون یا که دارید الان به صلیب عیسی مسیح نگاه کنید. صلیب مسیح خیلی جای ترسناکیه. همه فکر میکنن واو این نشانه محبت خداست. من باش مخالف نیستم، کاملا درسته، اما یه روی سکه دیگه هم داره. همینطور نشانه اینه که خدا با گناه به هیچ وجه کنار نمیاد. همینطور که صلیب مسیح نشانه محبت، نشانه خشم و عصبانیت خداست، چون خدا قدوسه و با گناه، با بی‌عدالتی، با بی‌اطاعتی کنار نمیاد. توی این قسمت میخوایم در مورد این صحبت کنیم و شما رو دعوت کنم که فرصتی داریم که فکر کنیم توی این پوسک مثل پوسک قبلی نباشه، زندگیمون تغییراتی کرده باشه. اون این کارا رو نکرد که یه خاطره باشه، یه یادواره باشه، ما صلیب رو که میبینیم میگیم واو من مسیحی هستم. این کاری کرد که هر روز مثل یک مسیحی با قوت قیام مسیح زندگی کنیم. در شرایط تلخ شیرین بودن کار سختیه. گوش میدین چی میگم؟ توی شرایط دشوار و سخت بتونی از روی صلیب دشمنانتو برکت بدی، کار دشوار و سختیه. گوش بدین عزیزان، میخوام اینو بگم، مسیح روی صلیب دیگه چیکار کرد؟ اولا دشمنانشو بخشید، دوما به زیر نگاه کردید یه مادر پسرش رو داره از دست میده و مثل ابر بهار گریه میکنه. میدونید که در مورد مریم مقدس حرف میزنم و یه پسرم کنارش وایساده به اسم یوحنا داره این مادر رو دلداری میده. شاید هم خودش هم داشته گریه میکرده. سرورشون، نجات دهنده‌شون که پاهاش رو شسته بوده دیشبش، دو روز پیشش، الان روی صلیب داره مصلوب میشه. صلیب هم محبته، هم جای بخششه، هم جای اینه که به این فکر کنیم گناه بخشیده نمیشه مگر اینکه بهش اعتراف کنیم و با مسیح در میون بذاریم. عیسی مسیح فقط این آیه رو میخوام بگم که تو قلبمه. عیسی مسیح به اون خانوم که مریم مقدس باشه گفت ای زن، از امروز این پسر تو خواهد بود. و به اون پسر که یکی از شاگردانش بود همه فرار کرده بودن. یکی هم که خیانت کرده بود داشت پولا رو میشمرد. وقت نداشت اینجا باشه الان. اونایی دیگه هم که فرار کرده بودن، این یه دونه اینجا داشت گریه میکرد. به اونم گفت یوحنا اینم مامان توه، از امروز این مامان توه، اینم پسر توه. شاید خیلی عجیب باشه که من این بیتو برداشتم. همین یه دونه آیه برای من خیلی چیزا رو باز کرد تو این چند روزه، تو یک دو هفته که در مورد حرفای امروز فکر می‌کردم. خوب گوش کنید، شاید نشنیدید تا حالا، برای منم جدید باز شد. ببین چی میگه. من داشتم فکر کردم خب این مامان این پسر مامان این از این بعد میره این پسر رو خواهد داشت، حالا که پسر خودش از دست داد.
ولی کلام خدا چقدر زیبا این رو توصیف میکنه. یه مادری که پسرش از دست میده، حالا یه پسر داره، حالا دیگه تنها نیست. عیسی مسیح ببینید چه توصیه‌ای میکنه روی صلیب. به صلیب که نگاه کنید حرفای منو به یاد بیارید. این مهمه، مثل همون حرفی که برادرم گفت، یکی از پایه‌های مسیحیتونه. مسیحیت شادی و پیروزی هست، اما بسیار جدیه و جدیش بگیریم تا رشد کنیم، تا چیزی رو خدا برای ما باز کنه. اگه گوش ندید چیزی رو برای شما باز نمی‌کنه. اگه شما گوش ندید یا کسی به شما گوش نده، شما شاید وای نسید که برای راه به حرف زدن. ببینید خدا چی میخواد به ما بگه. یعنی چی این پسر توی این مامان تو از میبرد؟ یعنی اینکه عیسی مسیح نه فقط دشمنانش رو بخشید روی صلیب، بلکه علامت محبت و عصبانیت خدا رو، هر دو رو هم، محبت و عدالت رو به تصویر کشید روی صلیب. بلکه اون توصیه میکنه ما رو به هم دیگه. امروز هم همین کار رو برای ما میکنه. امروز هم به ما این توصیه رو میکنه: تو تنها نیستی، ما مال همیم، ما مال همدیگه‌ایم. گوش میدید؟ بعضیاتون به من گله میکنید خیلی شرط سختی دارم، تو تنهایی گیر کردم، مشکلات خودم. من همینطور فکر نمی‌کنم برای هیچ کدوم ما که چندین سال از با مسیح هستیم این تجربه تلخ تنها بودن، طرد شده بودن، رها شده بودن نداشته باشیم. غیر ممکنه. هممون فکر میکنیم از این بدتر مگه میشه؟ زندگی دومونه، خب واسه چی بخندم و شاد باشم؟ چطوری ممکنه؟ ولی میخوام بگم که بدتر از این نمیشد. یه نفر رو که تو تمام 3 سال و نیم خدمتش تو کوچه پس کوچه های اورشلیم کورا رو شفا داده، دیوانه‌ها رو آزاد کرده، حالا نه فقط حسابی کتکش زدن، روی صلیب نگشتن، لباساش هم در بردن، یه مرد خجالت آور واقعا روی صلیب. خیلی وضعیت جالبی نبود. یه ذره فانتزی کنیم الان و عیسی داره با همه این وضعیتش، دردش، خون و سوراخ شدن دستاش روی صلیب داره سعی میکنه به مردم بگه، به این شاگرداش بگه گریه نکن، این مامان توه، مامان من، گریه نکن خانم، اینم وظیفه پسر توه. منم میخوام اینو به شما بگم: اگر کسی هستین که به شدت تنهایی، به قول بعضیاتون آنپاس گیر کردین، نمیدونین چطوری از این مخمسه بیرون بیاین. همین امروز با این برادر عزیز صحبت کردم، چطور دست پام زد توی این سختی و شرایط سختی که قرار گرفته. میخوام بگم تنها نیستی. عیسی مسیح ما رو به هم دیگه توصیه کرد. مادر خودش رو به یه شاگرد سپرد، یه شاگرد رو به اون مادر سپرد. گوش بدین، حالا مادر من کجاست؟ پدر من کیه؟ برادر من کیه؟ بهش فکر کنید. عیسی مسیح کیو برای شما توصیه کرده؟ خدا پدر آسمانی ماست و کلیسا مادر ماست. میتونیم بیایم به آغوش کلیسا و اونجا خواهر برادری هست که سرتون روی شونش بذاری یا دستشو بگیری یا کنارش بشینی. گوشی هست که عیسی توصیه میکنه. عیسی به ما میگه باید بهش گوش بدیم. اون این کارو کرد، پس ما باید بهش اعتماد کنیم و بهش گوش بدیم. شاید بعضی موقع رازمون رو به هم میگیم، وحشت و اسارتش از بین میره، بارامون کمتر میشه. من تجربه کردم هر دفعه که حتی به بچه هم اعتراف کردم شنگین‌تر و شادتر شدم. غذامو خوشمزه‌تر پختم. خداوند همچین کاری تو زندگی ما میکنه. چی باعث میشه که بتونیم این قدرت رو داشته باشیم؟ به توصیه مسیح گوش کنیم، به خواهرم، به برادرم اعتماد کنم، هرچند نمیشناسمه، همین که مسیحی هستی، علامت صلیب تو گردنته، اعتماد میکنم. نمیگم رازها رو سفره دل باز کنی، منم این مشکل رو دارم، حالا سربسته یا کوتاه، بیا با هم دعا کنیم. تنها ولش نکن، بی تفاوت رد نشو، خودتو ول نکن، تنها نباش تو این ایام. این انقیام باید حسابی از قدرت قیام عیسی مسیح تو زندگیمون بهره مند بشیم. یه مسیحیه که با قیام مسیح زندگیش عوض شده، مسیحی نیستش که در مقابل گریه و مشکلات مردم ها بی تفاوت رد شه و بره. مسیحی نیستش که بگم آره منم شنیدم این حرف رو در مورد شما میگم و همراهی کنه. یه مسیحی که با قیام مسیح، قدرت قیام مسیح بلند شده، به توصیه عیسی فکر میکنه، گوش میده. امروز شما عزیزان تنها نیستید. هیچ کدوم ما تنها نیستیم.
حتی اگه تنهایی ترسناکی مثل اون تنهایی 8 ساله‌ای که من توی بیابون گیر کرده بودم و تجربه کرده باشید، من بازم تنها نبودم. توی اون اتاق دربسته 7-8 سال با عیسی بودم، با این کتاب بودم. کارایی رو که میگفت و سعی کردم انجام بدم و کم کم نتایج رو میدیدم. کم کم همه چی درست میشه. کم کم شخصیت ما عوض میشه. کم کم این نجار ماهر عیسی مسیح خداوند که نقش صلیب رو توی قلب ما کنده کاری کرد، زندگی ما رو تنظیم میکنه، درست میکنه. آمین. چه مقدمه طولانی گفتم فقط در این که بگم الان وقت دعا و اعتراف گناهانه. قبل از اینکه با هم دیگه چند تا سرود زیبا بشنویم، میتونیم با هم دیگه به گناهانمون اعتراف کنیم عزیزان. طبق سنت کلیساهای سوئدی و همینطور کلیسایی میتونیم بیستیم و با هم دعا کنیم عزیزان و اعتراف کنیم که ای خداوند، در حضور تو اعتراف میکنم که در فکرم، با کلماتم و با اعمالم گناه کردم. من تو را بیشتر از هر چیز دیگری که میبایست محبت میکردم نکردم و همینطور همسایه خود را مانند خودم دوست نداشتم. به خاطر گناهانم بیشتر از آنچه که درک کنم بدهکارم و گناهانم باعث بخشی از خرابی دنیا شده است. و همین دلیل خواهش میکنم تا کمک کنی ببینم چطور با گناهانم عهد تو را شکستم. به خاطر عیسی مسیح عادل و قدوس ای خداوند ما را ببخش، من رو ببخش. آمین. عزیزان یه چند لحظه فرصت داریم توی قلبمون دعا کنیم و خلوت داشته باشیم. آمین. عزیزان اگر تو قلبتون دعا کردید و از خداوند طلب بخشش کردید، به شما بگم که در نام قدوس و پرجلال عیسی مسیح به نمایندگی از اون گناهان شما بخشیده شده. در نام پدر و پسر و روح القدس گناهان شما بخشیده شده. میتونید به سلامت و به شادی به خانه برگردید. بذارید با هم دیگه شکرگزاری کنید برای کاری که مسیح برای ما انجام میده. آمین. ولی خداوند تو شکر کنیم و از تو سپاسگزاریم برای بخشش گناهانمان از طریق ایمان به خون عیسی مسیح که روی صلیب برای گناهان من ریخته شد. آمین. آمین. ای خداوند. هللویا. عزیزان خداوند شما رو برکت بده. از شما دعوت میکنم تا همین روحیه دعا بمانید و میتونید با همین سرود پرستشی رو بخونید و اگر مایل هستید کلیسای خداوند رو برکت بدید، فرصت خوبیه که هدایایی اگر دارید تقدیم کلیسا بکنید تا در پیشبرد ملکوت خدا شما هم سهمی داشته باشید. آمین.